با سلام و درود به همه شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 61مین برنامه آپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. در این برنامه حل و فصل میکنیم. در برنامه این هفته ابتدا روند مذاکرات هسته‌ای در وین بررسی میشود و اینکه بالاخره این موضوعات حل و فصل میشود یا نه. بعد در همین زمینه گریزی زده میشود به آخرین و پنجمین مصاحبه تلویزیونی رئیس جمهور منتخب و دلایل بیرون آمدن از رکود از زبان ایشان تجزیه و تحلیل میشود. و در آخر هم به سخنان قاضی القضات کشور راجع به برخورد جدی با بخش جدیدی از جامعه پرداخته می شود. با نزدیکتر شدن به پایان توافق موقتی هسته‌ای، یکی از اخبار مهم هفته گذشته ادامه مذاکرات هسته‌ای بود. همه‌شون بر این مسئله اعتراف داشتن که مسئله باید حل بشه. حتی یکی از سران این کشورها میگفت که ما خسته شدیم. والا ما هم خسته شدیم از این مذاکرات. چند دوره مذاکرات، چند سال مذاکرات صلح جنگ جهانی دوم هم انقدر طول نکشیده بود. تنها کسایی که از این مذاکرات خسته نمیشن اون کسایی هستن که یه سودی از این مذاکرات میبرن. حالا برگردیم سر اون مذاکرات. دور جدید گفتگوهای هسته‌ای ایران و 5+1 در وین. در نخستین گام از دور جدید گفتگوها نشست سه جانبه معاونان وزرای خارجه ایران، آمریکا و معاون مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا بعد از ظهر امروز در هتل کوبوری وین برگزار شد. قراره تا ساعتی دیگر هم ظریف و اشتون بر سر میز شام به رایزنی و گفتگو بپردازند. خدا وکیلی این ظریف و اشتون در این یک سال گذشته فقط چند تا ناهار و شام و صبحانه و عصرانه کاری با هم خوردن. اگه می‌خواستن برنامه فرستادن شاتل به مریخ هم بنویسن تا الان برنامه‌شون حاضر بود. آیا حالا در این دوره از مذاکرات به توافق میرسیم؟ رسیدن به توافق در این مذاکرات بسیار بعیده. بسیار بعیده؟ بعد از این همه سال؟ چرا؟ به خاطر اینکه موضوعاتی که هنوز باقی مانده برای حل و فصل موضوعات بسیار زیادی هست. یعنی چی موضوعات زیادی باقی مانده برای حل و فصل؟ پس تو این چند سال چیکار می‌کردین؟ یعنی هیچ تفاهمی وجود نداره؟ در مورد اصل موضوعات تفاهم کلی وجود داره، اما اونچه که در چند دور اخیر در موردش بحث و گفتگو شده در مورد جزئیات هست. خب پس در موارد کلی تفاهم وجود داره، جزئیات هم حل میشن دیگه. چی هستن حالا این جزئیات؟ حجم غنیسازی، در مورد نحوه برداشتن تحریم ها و زمانبندی برداشتن تحریم ها و این موضوعات که خودشون هم بسیار اهمیت داره و بسیار حیاتیه. حجم غنیسازی یعنی مثلا 5% غنیسازی کنیم یا 20% غنیسازی کنیم و نحوه برداشتن تحریم ها جزئیاتن. از که تا حالا چیزهای حیاتی جزئیات شدن. خوب، پس معنی تفاهم کلی رو هم فهمیدیم. همونطور که بارها گفته شده اختلافات قابل توجهیه. پس یعنی غیر قابل حل و فصله. این به این معنا نیست که این اختلافات غیر قابل حل و فصله. ای بابا ما رو گرفتین ها. چجوری قابل حل و فصله؟ لازمه که روش‌های هم جدی هم با مقداری نوآوری و اراده سیاسی برای حل و فصل این اختلاف‌ها پیدا بشه. یعنی روش‌هایی که توی این 12 سال گذشته، خصوصا این 9 ماه آخرش که شما دائم با هم سر جزئیات کلی حیاتی شام و نهار و صبحونه و عصرانه کاری داشتین، نه جدی بوده، نه اراده سیاسی داشته و نه نوآوری درش شده. چرا اینقدر این قضیه رو میپیچونین؟ آقا جان شما باید غنیسازی رو کنار بذارین، دست از شرارت تو منطقه بردارین تا اونا به شما اعتماد کنن و تحریما رو بردارن. بوده که این مذاکرات تا روز چهارشنبه ادامه پیدا بکنه، اما امروز شما اعلام کردید که یک روز تمدید میشه تا روز پنجشنبه. میشه گفت که این اقدام در اصل یک علامت و یا یک نشانه مثبت در روند مذاکرات بوده که اونها هم روز پنجشنبه در این مذاکرات شرکت کنند. من فکر میکنم این قدری پیش‌داوری باشه. این نشون دهنده این اراده سیاسی در همه طرف‌ها هست که تلاش بکنن برای رسیدن به راه حل. لذا جلسه روز پنجشنبه ضمن اینکه یک فرصت هست برای مرور موضوعات با همه اعضای 5+1 الزاماً در شرایط کنونی به معنای این نیست که یک وضعیت جدید یا مثبت یا منفی پیدا شده باشه که به اون نیاز بود. لذا ما که الزاماً از این حرفای آقای ظریف چیزی سر در نیاوردیم. یعنی بالاخره نفهمیدیم ما اختلاف داریم، نداریم،
اگر داریم قابل حل و فصله، قابل حل و فصل نیست و به طور کلی نتیجه این مذاکرات مثبت یا منفیه. بنابراین بریم ببینیم که اون یکی طرفا چی میگن. سوال من اینه که آیا این تمدید امکان پذیره؟ مفهوم اون چه خواهد بود؟ منظورم اینه که با توجه به کاهش اعتماد بین دو کشور چگونه دومین سال گفتگو با ایران مؤثر خواهد بود؟ من معتقد نیستم رسیدن به توافق در مهلت تعیین شده دور از دسترس باشه، اما ما موضوعات سختی داریم که باید حل بشن و من قصد ندارم پیش بینی کنم. دور از دسترس نیست، اما موضوعات سختی داریم که ایشون نمیخوان پیش بینی کنن. یعنی اینم شد همون حرفای آقای ظریف. وزیر خارجه روسیه هم که کشورش یکی از اعضای حاضر در مذاکرات معتقده امکان رسیدن به توافق میان ایران و 5+1 تا پایان ضرب العجل 3 آذر وجود داره، اما هیچ تضمینی هم برای این موضوع وجود نداره. من مطمئن هستم که رسیدن به توافق امکان پذیر است، اما نمیتوانم به طور قطع و یقین به شما تضمین بدهم که این توافق در 24 نوامبر انجام خواهد شد. امکان پذیر است، اما به طور قطع و یقین تضمین نمیدهم که امکان پذیر است. اینم از وزیر امور خارجه روسیه. ولی اگر در این مذاکرات به توافق قطعی برسیم که خب همه چی گل و بلبل میشه، اما اگر نرسیم چی میشه؟ میگوید حتی اگه مذاکرات هم به نتیجه نرسه ما تداوم رشد رو خواهیم داشت. مذاکرات ببینید آقای روحانی در جواب این سوال کلی سغرا کبرا چیدن راجع به امید مردم. علت این که حرکت اقتصادی در ایران شروع شد اولین عاملش اعتماد مردم و امید مردم بود. احساس مردم. از طرف دیگر مردم احساس کردن روابط با دنیا. مردم میدونن که روابط با دنیای بیرون قبلا وقتی می آمدن با مباحث مهم، البته بحث هسته یکی از مباحث مهم ما هست. معضل 12 ساله. یک معضل 12 ساله رو البته یک روزه و 2 روزه و 1 ماهه نمیشه حل کرد. کلیات مسئله، ما در کلیات مسئله امروز یه اتفاق نظری با 5+1 داریم. 5+1 قبول کرده. امروز 5+1 قبول کرده. غنیسازی. هیچ کس دنبال این نیست که بگه ایران غنیسازی نکنه دیگه. خلاصه 1 ربع تمام از یک مصاحبه 100 و چند دقیقه‌ای ایشون اختصاص پیدا کرد به پاسخ به همین سوال تا رسیدن به حالا سوالی که شما مطرح کردید. خوشبختانه ما مسائل اصلی اقتصادمون رو قبل از اون که موضوع تحریم برداشته بشه و ما در مسئله هسته‌ای به توافق نهایی برسیم تونستیم قدم‌های مهم رو ما برداریم. عجب، قبلش تونستن قدم‌های مهم رو بردارن. البته ایشون بالاخره جواب این سوال ساده رو که جوابش بلی یا خیر بود و ندادن ها. اما خب برای اینکه بفهمیم که چطوری این قدم‌های مهم رو برداشتن، بعد برگردیم به صحبت‌های ایشون در اوایل همین مصاحبه تلویزیونی. زمستان پارسال اولین بخش اقتصاد ما از رکود خارج شد و تولید ما در بخش نفت 13.7 رشد نشون داد در زمستان سال گذشته. همچنین در زمستان پارسال رشد واردات ما افزایش پیدا کرد
زمستان پارسال، یعنی درست بعد از امضای توافقنامه ژنو، تولید نفت که البته منظور ایشون بیشتر همون صادرات نفته افزایش پیدا کرد، واردات هم افزایش پیدا کرد و در نتیجه اولین بخش اقتصاد ما از رکود خارج شد. برای اینکه شما متوجه بشین که در زمستان پارسال چه اتفاقی افتاد که ما اولین بخش اقتصادمون تونست از رکود خارج شه، برمیگردیم به زمستان پارسال. بر اساس توافق ژنو قرار تحریم هایی که مربوط به اتحادیه اروپا می شده و باید برداشته می شده و در این اصلاحیه درج هست، خب یکی مربوط میشه به بیمه و حمل و نقل مربوط به نفت خام ایران. همونطور که میدونید شرکت های اروپایی مجاز نبودن که بیمه بکنن نفتکشای ایرانی رو یا وارد حمل و نقل نفت ایران بشن که از این به بعد مجاز خواهند بود. خب پس دلیل رشد 13.7% تولید یا همون صادرات نفت در زمستان گذشته رو فهمیدیم. دیگه در چی رشد داشتیم؟ در بعضی از بخش‌ها مثل تولید خودرو، خب 80% ما سه ماهه اول ما نسبت به سه ماهه اول پارسال ما رشد رو تجربه کردیم. در پتروشیمی رشد داشتیم و در زمستان پارسال مورد دوم مربوط به صادرات یا واردات محصولات پتروشیمی از ایران هست که بر اساس این اصلاحیه کاملا آزاد میشه. موارد مربوط به بیمه‌اش، حمل و نقلش، مسائل مالیش، اینها هم به تبع آزاد میشه و همینطور سطح میزان تجارت قانونی بدون مجوز با ایران که این هم اصلاحیه امروز تا 10 برابر این رو افزایش داده. واردات محصولات پتروشیمی ایران آزاد شد. شرکت‌های بیمه‌ای تونستن کشتی‌هایی که از ایران میان رو بیمه کنن. میزان معاملات شرکت‌های ایرانی با اروپایی مثل شرکت پژو و رنو تا 10 برابر افزایش یافت. خب همه هم می‌دونیم که این توافقنامه موقتیه و این مذاکرات برای اینه که این توافقنامه موقتی به توافقنامه دائمی تبدیل بشه و اگر این مذاکرات به نتیجه نرسه ممکنه اون توافقنامه موقتی هم از درجه اعتبار ساقط شه و دوباره کشتی‌های ایرانی بیمه نشن، پتروشیمی اجازه واردات به کشورهای دیگه نداشته باشه، نفت اجازه صادرات پیدا نکنه و خلاصه به عبارت دیگه دوباره میریم تو رکود. اما یکی دیگه از مباحث شیرینی که در طول این مصاحبه جاری بود دولت قبلی بود. شما اگر قبل از این دولت 1 سال قبل شما اگر آمار نگاه کنید تقریبا رشد تورم ماهانه 3% بوده حدوداً. گاهی 5% هم داشتیم به طور متوسط من میگم. بله در زمان دولت قبلی به طور متوسط ماهی 3 تا 5% تورم داشتیم که میشه حدوداً سالی 40-50%. دولت قبلی هم همون دولتی که نظر آقای بزرگ بهش نزدیکتر بود. آقای روحانی هم در طول این مصاحبه تلویزیونی به طور ماهرانه چندین بار آمارهای دیگه هم از دولت قبلی دادن. در سال 91 رشد ما منهای 6.8 بوده و در سال 92 رشد ما منهای 2.9 بوده. بنابراین در مجموع ما 8 فصل 9 فصل تقریبا پشت سر هم رکود داشتیم. به به، در دولت قبلی که نظر آقای بزرگ به نظرش نزدیکتر بود 8-9 فصل پشت سر هم رکود داشتیم. بله ما رکورد زدیم. میدونید دولت به هر حال در گذشته خوش حساب نبوده، باید تبدیل بشه به یک دولت خوش حساب. خوش حساب هم نبوده، یعنی پول مردم و بعضی از مؤسسات رو یا اصلا نمیداده یا سر وقت نمیداده. یه مثال در این زمینه خانواده های شهدای ما، ایثارگران ما، جانبازان ما، آزادگان ما، یه معوقاتی دولت، یه بدهکاری به اونها دولت داشته از سال 86 همینجور باقی مونده بوده. ما به حمدالله در سال گذشته در 2 نوبت در مهر و اسفند بخش بزرگی رو پرداخت کردیم. از سال 86 تا 92 میشه 6 سال. 6 سال پول ایثارگران و خانواده شهدا رو که دائم سنگشو به سینه میزنن و بالا کشیده بودن برادران ولایت مدار که نظر آقای بزرگ به نظرشون نزدیکتر بوده. بله ما رکورد زدیم. در برخی از طرح‌های گذشته ما مسائل زیست محیطی کم مورد توجه قرار گرفته.
ما یه جایی بر مبنای نیاز کشاورزی رفتیم سد زدیم، محاسبه خیلی دقیق نشده که این سد چه مشکلاتی رو میتونه بعداً ایجاد بکنه برای مسائل زیست محیطی، مثل دریاچه ارومیه و باطلاق و گاوخانی و زاینده رود و چند تا جای دیگه که خوش شدن. بله ما رکورد زدیم. خلاصه لپ کلام آقای روحانی در این مصاحبه تلویزیونی این بود که دولت قبلی که نظر آقای بزرگ به نظرش نزدیکتر بود هیچ تپه‌ای تو این کشور گلکاری نکرده باقی نذاشته و اشاره به این گلکاری‌ها در حالی بود که آقای بزرگ شخصا و رأساً دولت مردان دولت جدید رو از این کار منع کرده بود. یک مطلب مهم دیگری این است که در دولت‌ها معمولاً همه دولت‌ها اینجورن، نسبت به گذشته خودشون منتقدن. خب این ایرادی نداره، منتها از یک حدی نگذارید بره بالاتر. یعنی اگر چنانچه تخریب به شکل اغراق آمیز و مبالغه آمیز و تکراری و پشت سر هم انجام گرفت، این تاثیر بد میگذاره. اثرش فقط این نیست که مردم رو نسبت به گذشته بدبین کنه، نسبت به آینده هم نامطمئن میکنه مردم رو. میگم خب از کجا معلوم دیگری که آمد نسبت به شما، اگر چنانچه حرف مبالغه آمیز بی انصافی شد اون وقت خدا رو هم ناراضی میکنه. خدا رو هم ناراضی میکنه. یعنی دولت قبلی که نظر آقای بزرگ به نظرش نزدیکتر بود یه جورایی مقدسه و نباید زیاد ازش انتقاد بشه، مخصوصا انتقادهای تکراری. حالا یه بار گفتی مردم فهمیدن دیگه، چرا تکرار میکنی؟ اما از اون طرف آقای روحانی برای اینکه نشون بده دولتش یه کاری انجام داده و این وضع خراب فعلی خرابتر از این میبود اگر دولت قبلی میموند، چاره‌ای نداره جز مقایسه با قبل. شما ببینید قبل چه وضعیتی در کشور بود. بانک مرکزی تبدیل شده بود به مرکز فروش سکه، مداوم صف می‌بستن برای اینکه سکه بخرن، یه عده صف می‌بستن برای اینکه دلار بخرن. بله اتفاقا در همین زمینه بانک مرکزی و سکه و ارز یه پرونده‌ای هم از قبل، یعنی زمان احمدی نژاد که نظر آقای بزرگ به نظرش نزدیکتر بود، رو شد که نشون میداد 7000 میلیارد تومان اون موقع، یعنی 7 میلیارد دلار رانتخواری شده که وقتی از آقای اژه‌ای راجبش پرسیدن اینجوری شد. موضوع پرونده رانت 7000 میلیاردی که به تازگی اسنادی از آن توسط مجلس شورای اسلامی ارائه شده، موضوع سوال بعدی خبرنگاران از اژه‌ای بود. گزارش مجلس هنوز به قوه قضاییه نرسید در خصوص مطلب. بیاد چشم ببینیم حالا چی مطرح کردن و عناوین مجرمانه یا عناوین اتهامی که مطرح هستش چیه و مستندشون چی هستش. بله بیاد چشم. ولی خب این چون اومده بود و خیلی ضایع شد و این دفعه چندمی بود که قوه قضاییه مجبور میشد از این جوابهای ضایع بده برای پرونده‌ای که پای خودش هم توش گیره، رئیس قوه قضاییه دست به کار شد. برخی گمان میکنن بزرگنمای فساد کار خوبیه. واقعا خجالت هم نمیکشن اون برخی که فساد دستگاه حکومتی و مسئولین رو میکنن، بعد کوچیک نمایی کنن. تازه اگرم فسادی هست، خبرنگاری که از فیلتر نظام مقدس رد شده تا خبرنگار بشه چه معنی داره دنبال این خبرها بره؟ اونم تو مملکتی که همه چی آرومه، ما چقدر خوشبختیم. برخی از رسانه‌ها هر چه میبینید داد از فساد میزنن و معلومه که چی میخوان بگن. معلومه؟ چی میخوان بگن؟ میخوان به گردن یه عده دیگه بندازن، پیداست. آها، یعنی این فسادو مثلا خودشون انجام دادن، میخوان بندازن گردن یکی دیگه؟ عجب. و اشتباه میکنن، چون 2-3 روز هم سراغ خود همینا خواهند اومد. یعنی چی 2-3 روز دیگه به سراغ خود اینها خواهد اومد؟ خب آقا جان، هر کس فساد میکنه بعد دستش رو بشه دیگه، حالا چه اینها باشن چه اونها باشن. مگه گروکشیه تو رو نکن منم رو نمیکنم؟ اینه ارزش‌های دینی، مردم سالاری دینی، نظام مقدس. برخی از این روزنامه‌های زنجیره‌ای رو ببینید، هنوز پرونده‌ای در دادسراست، در دادسرا کارش تمام نشده، طرف در بازداشته، می‌نویسن اسمشو می‌نویسن، چند تا وزیر دولت قبلا بهش اضافه میکنن، با خطوط درشت رد پای چند وزیر در پرونده کذا. این واقعا تخلفه. واقعا تخلفه. اطلاع رسانی بر اساس گزارش رئیس کمیسیون اقتصادی مجلس، چون رد پای 3 وزیر دولت قبلی که نظر آقای بزرگ بهش نزدیکتر بود درش دیده میشه. من همینجا عرض کنم، من به دادستان تهران اکیداً دستور دادم تمام اینها رو رصد کنه و آنچه که خلاف قانون محکم پاش وایسه احضار کن متهمین از هر مرتبه‌ای که باشن. به به. رئیس قوه قضاییه روزنامه‌نگارا رو رسما از تریبون رسمی تهدید میکنه. بعد آقای روحانی میگه روزنامه‌نگار زندانی نداریم.
تازه کاش فقط روزنامه‌نگارا رو تهدید میکرد. این که حالا فرض بفرمایید یه نماینده محترمی خب بر حسب وظیفه خودش باید مثلا رسیدگی کنه در کمیسیون اصل 90 یا جای دیگری است، ولی حق نداره در پرونده قضایی ورود پیدا کنه. نماینده‌های مجلس هم تهدید میکنن آقای قاضی القضات کشور که چرا راجع به رانتخواری در دولت قبلی افشاگری شده، چون احتمالاً یک گروهی که اول اسمشون سپاهه پاشون در تمام این فسادها گیره و از این افشاگری‌ها اصلا خوششون نمیاد. ولی اینکه چرا رئیس قوه قضاییه از این گروه حمایت ضمنی میکنه خودش داستان دیگه ایه. و آخرین خبری که در برنامه این هفته بهش میپردازیم مربوط میشه به شخص اول مملکت، آقای بزرگ. آقای بزرگ در هفته گذشته یک سخنرانی برای اقشار مختلف کشور انجام دادند که به طور مشکوکی از صدا و سیمای ملی به طور کامل پخش نشده. آقای بزرگ در این سخنرانی بیشتر راجع به وحدت مسلمانان و حادثه غدیر قم و دشمنی آمریکا با مسلمانان جهان صحبت کردند و اصلاً به مسائل داخلی و یا حتی خارجی کشور اشاره‌ای نکردند. اما اینکه حتی بخشی از صحبت‌های ایشان در این سخنرانی از صدا و سیما پخش نشد و در وبسایت ایشان هم منتشر نشد کمی سوال برانگیز بود. همین، خواستم شما هم در جریان باشید. هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری هم با دیگر دوستانتان جدا کوشا باشید. با تشکر از تلویزیون اندیشه و با تشکر از شما همراهان برنامه. به صفحه فیسبوک برنامه سر بزنید و من را از نظراتتون راجع به برنامه آگاه کنید. تا دیداری بعد، شب و روزتون خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.